خب بچه همونطور که دیدید یه سری ویدیوها توی فضای مجازی وایرال شده که میان محصولات خودشون رو به این شکل نمایش میدن. منم توی این پارت قصد دارم که بهتون آموزشش رو یاد بدم، فقط این که به درخواست خیلیاتون میخوام ترکینگ فیلم رو توی افتر افکت انجام بدم. خیلیاتون گفتید که چطوری ترکینگ رو توی افتر افکت میشه انجام داد و اینکه چجوری خوب میشه خروجی گرفت و تنظیمش کرد توی بلندر. پس با من همراه باشید. خب شما افتر افکت رو باز میکنید، من از این قسمت پراجکت میام و 2 بار دابل کلیک میکنم و اون فیلمی که شما گرفتید ویدیو فوتیجتون رو از اینجا وارد میکنید. بعد از اینکه ایمپورت شد من این رو میارم روی نوار تایملاین قرارش میدم و از اینجا شما میتونید این فیلم من رو ببینین. و از قسمت ترکر وقتی که میخوایم توی افتر افکت ترکینگ رو انجام بدیم باید به این بخش ترکر بریم. خب اگه از این قسمت برای شما فعال نیست میاد از قسمت ویندو و اینجا تیک ترکر این رو شما میزنید و فعال میشه. روی ترک کامرا میزنم و صبر میکنم که عملیات ترکینگ تموم بشه. خب بعد از اینکه تموم میشه یه سری نقاط رو برای ما روی سوژه‌مون میاره. من این نقاط رو باید انتخاب کنم و براش دوربین تعیین کنم. میام و L رو از روی کیبورد میگیرم که با ابزار سلکت لاسو یه قسمتش رو انتخاب کنم. مثلا این قسمتی که میخوام دقیقاً روی همین نقاط باشه. خب راست کلیک میکنم و از اینجا روی کریت سالید اند کامرا میزنم. خب یه دونه سالید برای من میاره و روی نوار تایملاین شما جلو عقب میکنید که مطمئن بشید که این سالیدی که شما تو این نقطه گذاشتید فیکس شده باشه و لرزشی نداشته باشه. اینجا ما 3 تا آیتم داریم، من هر 3 تاشو انتخاب میکنم. اگه توی کانال تلگرامم هنوز عضو نیستید حتما عضو بشید، به خاطر اینکه من یه سری ادان ها و پلاگین ها رو اونجا میذارم. الان برای خروجی گرفتن از افتر افکت به بلندر شما باید یه اسکریپت رو نصب کنید. نحوه نصب کردنش هم اینه که شما میرید از قسمت فایل، قسمت اسکریپت، اینجا روی ران اسکریپت فایل میذارید یا اینکه اگه میخواید نصب بشه روی اینستال اسکریپت میزنید. خب بعد از اینکه نصب کردید اینجا گزینه اکسپورت کامپوزیشن دیتا تو جیسون براتون میاد. شما باید روی این بزنید. من روش میزنم و این ستا رو انتخاب کردم. اینجا باشه یه نام میدید و فولدرش رو مشخص میکنید و اینم که تیکش رو نمیخواد، برای اینه که فقط مثلا یه لایه انتخاب بشه. از اینجا من میتونم گزینه اکسپورت رو بزنم که دیگه اکسپورت میشه. اگه این پنجره براتون باز نمیشه به خاطر اینه که شما باید از قسمت میاید ادیت و پرفورمنس میاد پایین، اینجا اسکریپشن. ببین از این قسمت این تیک الو اسکریپت تو رایت فایل اند اکسس نتورک این تیکش رو حتما باید فعال کنید. اینه که فعال کردید اوکی رو میزنید و این اسکریپت براتون فعال میشه. میتونید خروجی بگیرید که میریم به سوی بلندر. خب اما برای آوردن اون دیتای کامپوزیت از افتر افکت به بلندر هم شما باید یه ادان توی بلندر نصب کنید که من اونم توی کانال تلگرامم میذارم. شما اونو نصب میکنید و از قسمت فایل ایمپورت وقتی نصب کردید اینجا زده افتر افکت کامپوزیشن. خب کلا کامپوزیت های مربوط به افتر افکت رو از اینجا شما میتونید واردش کنید. فقط این که قبل از اینکه من واردش کنم شما اون فیلمی که تهیه کردید رو فریم ریتش رو با رزولوشنش رو شما باید دقت کنید بهش. من از قسمت اوتپوت خب فیلمی که گرفتم 30 فریم، پس اینو میذارم رو 30 فریم و فول اچ دی هم هست همین. حالا از قسمت فایل ایمپورت میام روی افتر افکت کامپوزیشن میزنم و اون فایل جیسون رو انتخاب میکنم و وارد میکنم. خب اینجا توی قسمت اوتلاینر 3 تا آیتم اضافه میشه. من همینجا ام رو از روی کیبورد میزنم و بهش یه کالکشن بیلدینگ یا همون ساختمون رو میدم و اوکیش میکنم. چرا؟ چون میخوام خیلی مرتب و تمیز توی یه کالکشن اینجا برای من لیست بشه که بدونم با سایر آبجکت های دیگه قاطی باطی نشه. خب ما یه دونه دوربین به صورت پیش‌فرض توی بلندر داریم که اونو نمیخوایم، پس اینو دیلیت من میکنم و دوربینی که میخوام من از همینجا نامپد 0 رو از روی کیبورد میزنم. یه دونه پلن اینجا داریم که اینو من نمیخوام، اما این پلنی که اینجا هست همون سالیدی هستش که من توی افتر افکت اون نقاطی که مشخص کردم اون سالید صورتیه که بود اون برای اونه. ببین الان من جلو عقب که کنم این سالیده اینجا فیکس شده. خب ما پریویوی نداریم. میام از قسمت تنظیمات دوربین، خب این طبق معمول من اینو روی بک‌گراند ایمیج میزنم و از اینجا شما فیلمتون رو تبدیل به عکس میکنید و وارد میکنید. چجوری عکس میکنید؟ یه سری نرم افزارها هستن، البته خب توی افتر افکت میشه انجام داد، توی پریمیر هم میشه انجام داد و یه سری نرم افزارها هم هستن که فیلم رو تبدیل به فریم‌های عکس میکنن. من روی اوپن میزنم. خب کانورتر و عکسای من اینجاست. خب روی فریم اول من میزنم که A رو میزنم که کلش انتخاب بشه و روی اوپن ایمیج میام پایین و از اینجا اوپاسیتیش رو هم زیاد میکنم.
الان تصویر شفافه. ببین من الان تو نوار تایملاین جلو عقب کنم، این قسمت پلنی که اینجا هست برای من قشنگ فیکسه، دقیقا روی ساختمون قرار داره. خب من این کیوبی که اینجا هست رو نمیخوام، این رو دیلیت میکنم، کلا چیزای اضافه رو از تو صحنه دیلیت میکنم. خب ما با همین پلنی که اینجا هست میتونم کار رو شروع کنم، فقط این که این الان اورجین پوینتش روی این قسمت من از قسمت آبجکت ست اورجین توی جیومتری میذارم که این بیاد روی مرکز، و از این قسمت هم میذارم رو لوکال، چون ما اینجا چرخش مرخشای عجیب غریب داریم که روی این حالت بذاریم بهتره. خب من از همینجا تنظیمات رو دیگه شروع میکنم. ببین مثل همون ویدیوی اولی که دیدید یه قسمت پنجره مانند داره، از همینجا دقیقاً شروع میشه. از اینجا شما تنظیم میکنید، شیفت من نگه دارم که این دیگه اینقدر سریع نچرخه. ببین توی محورهای مختلف، مثلا تو محور X من یه ذره میکشونمش و تو محور Z به این شکل میارم پایین تا جایی که میخوام، مثلا تا اینجا. و اگر میبینم که یه ذره مثلا این ور اون ورش یه خورده کج و موجه، تب رو میزنم، وارد ادیت مود میشم. ببین بخش H یا همون لبه ها، میتونم از اینجا ببین لبه هاشو میتونم تنظیم کنم. مثلا الان لبهش اگه یه خورده ایراد داره رو میتونم حتی یه خورده بکشم. فکر نمی کنم خیلی ایراد خاصی داشته باشه. این هم یه ذره میتونم بچرخونم اینور به این شکل، یه خورده هم به این ور. حالا بعدا هم باز میشه ویرایشش کرد. فعلا به طور کلی خوبه. یه ذره حالا بیاد اینورتر هم بد نیست. خب اما اینو چجوری باید هول بدیم داخل؟ خب من تب رو میزنم، وارد ادیت مود میشم، ای رو میزنم کلش انتخاب بشه و اکسترودش باید کنم. من ای رو میزنم، یه خورده اکسترود میکنم و اس یعنی همون اسکیل کردن، اینو میکشمش. الان اینو میذارم رو حالت فیس باشه یا همون صفحه رو انتخاب میکنم. اینجا هم باید ما اکسترود کنم به سمت داخل. ای رو میزنم و به سمت داخل اکسترود میکنم و این صفحه‌ای که اینجاست نمیخوام، این دیلیت فیس رو میزنم. این اکسترود من میخوام. از اینجا هم میتونم یه ذره باز بیشتر اکسترود کنم به سمت داخل به این شکل. خب تا همینجا الان ما تونستیم اون صحنه داخلی رو تا اینجا طراحی کنیم. خب الان من باید برم و بهش یه متریال بدم، فقط این که بذارید وارد رندر بشم و اینو بذارم رو سایکل روی جی پی یو. خب دوستانی که ویدیوی منو همیشه دنبال کردن میدونن که توی VFX حتما توی تنظیمات رندر اینجا میاد قسمت فیلم و حتما تیک ترانسپرنت و ترانسپرنت گلس برای زمانی که حالا شیشه داریم که اینجا اتفاقا شیشه هم داریم، اینو ترانسپرنت رو حتما میزنید. خب بقیه تنظیمات هم میمونه که برای خروجی گرفتن این هیچی. خب و اما متریال این، ببین من الان یه دونه متریال میدم، یه متریال اصلی داره که اسمشو میذارم مین یا همون اصلی. خب این متریال اصلیشه، اما روی این به اضافه میذارم و یه متریال دیگه بهش میدم، اسمشو میذارم هیدن، یعنی همون برای پنهان کردن. خب اما این هیدن چیه؟ ببین من الان وارد دوباره ادیت مود میشم و اون قسمت هایی که نمیخوام رو باید از صحنه حذف کنم، خب یا همون هاید کنم، پنهان کنم. میام اینجا روی هیدن میزنم و این رو اساین میکنم. حالا از قسمت سورفیس میام و این رو روی هولد اوت میذارم. وقتی این کارو کردم ببینید اون قسمت ها برای من دیگه کاملا پنهان میشه و فقط اون قسمت داخلی که میخوام برای من میمونه. خب این تکنیک خیلی خوبیه، اما اینو داریم و کامل حذف نکردیم و فقط هاید شده. خب بذارید من از اینجا هم این رو داشته باشیم توی این پنجره. خب توی ویدیویی که دیدید من یه نورپرداز داخلی هم زدم دیگه، اونو چطور این کار انجام دادم؟ ببین اینجا هم باز وارد ادیت مود میشید، این روی فیس آره، و همینجا روی این صفحه‌ای که حالا این یکی اینجا قرار داره یا این یکی، من میام کنترل آر رو میذارم، میخوام بهش لوپ کات بدم و اینجا اسکرول موس رو میغلطونم که دوتا بشه به این شکل و همین رو اوکی میکنم، تاییدش رو میذارم که همین برام اوکی بشه. میشه اینو کوچیک بزرگ کرد، مثلا از اینجا که اج هست ببین میتونم این رو کوچیک و بزرگ کنم، ولی فعلا همینقدر اوکیه. خب این قسمت ها قراره بشه لایت دیگه، نور پردازیمون. پس من این ستا رو انتخاب میکنم و از اینجا هم بهش دوباره یه متریال جدید میدم روی نیو و اسمشو میذارم لایت. به این شکل حتما اساین رو بزنید یادتون نره. وقتی ما میخوایم یه نوری بدیم حتما روی امیشن میذاریم. به این شکل الان ما نورپردازی رو درست کردیم. حالا از قسمت استرینگ اینجا که قرار داره میتونیم مقدار مثلا نورش رو بیشتر کنیم، مثلا میتونم بزنم روی 2000 تا نورش بیشتر میشه. این دیگه بستگی به سلیقه شما داره.
خب این از طراحی داخلی. فقط روی قسمت مین متریال داخلیش میتونم رافنسش برای بازتاب نور ایناشو میتونم یه خورده کمتر کنم که حالا جلوتر بهتون میگم. من میخوام یه دونه شیشه هم داشته باشه دیگه. خب میام پس چیکار میکنم؟ الان من توی ادیت مودم. آره روی این ضلع بالایی، این لبه بالایی که هست، خب میام اینو از این اکسترود میگیرم توی محور زد و میکشمش پایین. ببین به این شکل. خب به این شکل من تنظیمش میکنم و این رو باید پی رو بزنم که جداش کنم. میخوام از آبجکت اصل جداش کنم، پی رو میزنم و سپریت سلکشن رو میزنم و ازش جدا میشه. بذارید من اینو نامگذاریش رو درست بذارم. این چه ساختمونه و این رو هم اسمش رو میذارم گلس. شما حتما نامگذاریاشو اوکی کنید. خب از حالت ادیت بودم که خارج شدم. آره تمام اینا رو حذف میکنم. بهش باید متریال شیشه بدم. ببین برای دادن متریال شیشه همین این اوکیه، فقط این که از قسمت ترانسمیشن این رو تا آخر شما پیش میبرید جلو که خاصیت شیشه بهش بدید. این خورده بکشمش اینور. خب به این شکل. حالا میخواید که شیشهتون شفاف باشه یا کلر باشه، از قسمت آی او آر از اینجا شما میتونید تنظیمش کنید که پیش‌ورزش روی همین 1450. من روی همین گذاشتم، توی همون ویدیویی که اولی که دیدید روی همینه. این هم تا همینجا. خب اما میخوام مدل سه‌بعدی رو وارد کنم و میام از قسمت فایل روی ایمپورت، فکر می‌کنم فرمتش هم آره FBX باشه. ببین من اینجا یه سری مدل سه‌بعدی دارم که میتونم توی همون ساختمون بذارم. من میخوام همین این رو واردش کنم. میام و این مدل رو وارد میکنم. خب از همینجا ببین چند تا آیتم داره این مدل. این رو هم مرتب بهش نام میدم که قاطی پاتی نشه و اینا. این هستش. این رو وارد متریال بشم. از اینجا شما میبینید. خب ببینید این همه چیزش، تمام اجزاش از هم جداست. خب بدتر از اون جفت هم هست. ببین اول از همه من میام این کفشه رو، کل آبجکت ها رو میگیرم. الان این کلشه دیگه. آره کنترل جی رو میذارم که جوین بشه به یک آبجکت واحد. بعد این چرا اینجاست؟ ست اورجین بیاد این مرکزش. خب بعدش میام چیکار میکنم؟ ببین وارد تب ادیت مود میشم و حالت دوربین رو هم میذارم روی نمای دو بعدی. ببین نامپد 5 رو میذارم وارد نمای دو بعدی میشم برای اینکه بهتر ببینم. و از اینجا هم حالتش رو روی وایر فریم میذارم. خب با استفاده از ابزار لثه‌ای که اینجا قرار داره میام و از بینش اینجوری خط میکشم که اینور انتخاب بشه کامل. پی رو میزنم و سپریت سلکشن که جدا بشه. حالا از حالت ادیت مود خارج میشم. ببین متریال کو اینا. این شد یک آبجکت مجزا و این یکی هم همینطور. حالا اورجین پوینتش رو ببین. از اینجا ست اورجین تو جیومتری. این یکی هم ست اورجین تو جیومتری. الان هر کدوم از اینها به همین زیبایی مستقل شد از هم دیگه. خب حالا میتونم این رو سلکت کنم و از این حالت هم خارج بشم. میارمش دقیقاً بره داخل. بزرگه، یه خورده کوچیک‌ترش میتونم کنم و به این شکل میریم داخل ساختمون. از شیشه رد میشیم. شیشه کجاست؟ آره این بره. یه خورده آها ببینم. او ما اصلا خارج شدیم کلا. این بره داخل. خب میدونی چیه این؟ باید اکسترودش کنم چون این قسمت الان داخل ساختمون کوچیکه. ببین یه ذره اکسترودش میکنم به این شکل. و اینکه الان اینجا این اتفاق افتاده، میام و از اینجا هم روی این هیدنه میزنم و اساینش میکنم که این هم ناپدید بشه و بره پیکارش. اما این دوتا میارمش به این ور، یه خورده میچرخونم ببینم شیشه. آره بازم بزرگی، یه خورده اسکیل کنم کوچولو به این شکل. خب اول از همه برم انیمیشن این باز شدن شیشه ها رو انجام بدیم. ببین مثلا روی فریم 20 یا 30 من میام و آی رو میزنم، بهش لوکیشن میدم، میره مثلا جلوتر 110. این میاد پایین مثلا تا اینجاها و دوباره آی لوکیشن به این شکل. خب اینجا من میتونم بهتر ببینم که در چه موقعیتی قرار داره. به این شکل بزنم. اگه بیاد بالا
آره دیگه تا نزدیکی پنجره. از قسمت رندر دینویز رو بزنیم و این تو کجا میاد که رد شه؟ آها تا اینجا من جا دارم، خوبه. خب برای انیمیشن همین کفشا هم ببین مثلا من از این راستی شروع کنم و این رو میتونم از همین فریم، ببین آی رو میزنم و لوکیشن و روتیشن، چون ما چرخش رو داریم، میرم جلوتر یه ذره میتونم بهش روتیشن اینا رو بدم و دوباره اینو میتونم یه ذره بیارم پایین‌تر، حتی میارم یه ذره پایین، آی رو میزنم و لوکیشن روتیشن که بیاد بالا. بذار اینو حذف کنم، این یه خورده بیاد جلو. میاد و جلوتر این شکل. اینطوری لوکیشن روتیشن به این شکل در میاد. اون یکم باید انیمیتش رو حالا بدم، میاد باز جلوتر، میتونه بچرخه و بره بالاتر. اینو 500 فریم. آهای لوکیشن روتیشن. خب اون یکی هم یه خورده میاد پایین، به این شکل یه خورده خم باشه، از اینجا شروع بشه به این شکل. به این شکل اینطوری میتونید انیمیتش رو انجام بدید. خب یه نورپردازی محیطی هم میخوام بهش بدم. ببین الان غروب آفتابه، خب میام از اینجا این بخش روی اسکای تکسچر میزنم و این باید نورپردازی خورشید هم انجام بدم. میام اینجا ترانسپرنت رو موقتا قطع میکنم که ببینم خورشید کجاست. ببین تنظیمات خورشید، این رو بذاریم روی چند بذاریم، 5 بذاریم که ببینیم خورشید و اول که غروب بشه ببینیم خورشید کو اوناش. خب بچرخونیم، بیاد فکر کنم یه خورده بیشتر تا اینجا. دوباره تیک ترانسپرنت رو بزنیم. آره دیگه ببین الان این نوری که زده به ساختمان، خب این نوره میبینی اینجا هم زده به این کفشه، میخواستم نورپردازی اون رو اوکی کنم. خب دیگه آره دیگه بقیه‌اش دیگه اوکی فکر میکنم. اگرم میخواد که یه نورپردازی داخلی هم داشته باشید، من شیفت میزنم میتونید لایت بیارید. لایت کو اینجا میتونم یه دونه از این لایت ها بیارم. ببین میذارمش اینجا رو باز لوکاله. میتونه دیگه همچین نورپردازی هم انجام بدید، مثلا مقدارش رو بکنم 50. یه نورپردازی داخلی هم میتونه داشته باشه. ببین میتونید پایین بذارید و هر جایی که باشه. خب به این شکل ما میتونیم یه همچین صحنه جذابی رو درست کنیم. فقط اینکه موقع رندر گرفتن، ببین الان من توی کامپوزیت میام و یوز نود رو میزنم، این قسمت ها باید شاینی بشه، درخشان بشه توی نور صحنه اینا، که توی رندر سایکل ما باید توی قسمت نود بهش اضافه کنیم. اگه ایوی بود که گزینه بلوم رو میزنیم درخشنده میشه. اینجا من شیفت رو میزنم و اینجا بزنم گلیر، سرچ میکنه گلیر، میاد بین این دو تا نود قرار میده. یه دونه ویور بیارم، اینجا قبلا سرچ کردم هست دیاره، اینو میارم اینجا میچسبونم که پشت اونورم معلوم بشه. خب بعد یه دونه رندر بگیریم. ببین این رو بذارم روی 16، یه رندر بگیریم چی میشه. این قسمت الان باید یه خورده میبینی درخشان بشه. خب فقط اینکه خب تنظیمات داره دیگه. ببین معمولا فاگلو خیلی خوبه. دوباره من یه رندر بگیرم، این خیلی طبیعی تر انجام میده. ببین به این شکل ما یه درخشندگی هم داریم. خب همین دیگه، چیز خاصی نمیمونه. تنظیمات رندر هم که بلدید قبلا توی کانال من گذاشتم که چجوری بشه یه رندر خیلی خوبی داشت. حتما ویدیو رو لایک کنید و تو قسمت کامنت نظراتتون رو بنویسید و برای دیدن آموزش بیشتر حتما کانال رو دنبال کنید. مرسی.